سلام عرض ادب احترامات به هموطنان عزیز و در زیر کامنت ما چند تا از وطندارای ما و اقتصادیون ایرانی آمده به چلنج درخواست چلنج بود و من از هموطنان خود خواهشمند هستیم که ما مثل برادر هستیم. ما بچه نیستیم که با یک چلنج بتون که بگیم بیا مثلا که ما مسابقه بازی رو ما خوشم ندارم دیگه. درخواست از ایرانی رو ما قبول هم کردیم دیگه. خودش گفته که در ایران بیا بخیر مسابقه رو برگزار بکنید و گفتنی ما از هموطنان عزیز که بنده رو حمایت کنید، بنده رو تنها نمانید. ما باید مثل برادر هستیم. 4 قوم افغانستان مثل برادر ماست. من خودم شخصا قوم پرستی رو هم خوش ندارم دیگه. یکی دیگه زیر کامنت ما آمده گفتن که ما چون از قوم تاجیک بود ازبک بود گفته بود که چیز است دوازنه نمیفهم فلان و بستان نبود.